هیچ منطقی، هیچ عقلانیتی، هیچ برهانی، دلیلی و علت و معلولی زایده شده در همه اون چیزی که انسانیت نامیده میشه، اون چیزی که باورها و اعتقادهای انسانی تلقی میشه، در همه اون قضاوت‌هایی که میکنند، در همه اون تحلیل‌ها و ارزشیابی که در حیطه همون باورها و اعتقادهاشون به وجود میارن، به هیچ وجه و هرگز نمیتونند ماهیت زنده اون طبیعتی که وجود داره و اسمشو حسادت میذارن، اسمشو خشم میذارن، اسمشو طمع میذارن و یا حتی اسمشو فساد میذارن، نمیتونه اینها رو تسخیر بکنه. و علت این که محکوم میکنه حسادت رو، علت این که محکوم میکنه خشم رو، محکوم میکنه طمع و حتی فساد رو، به خاطر اینکه قدرت لمس زنده بودن این ماهیت های وجودی رو نداره. به عبارت دیگر، اگر شما حسود نباشی اصلا نمیتونی زنده باشی. اگر طمع نداشته باشی نمیتونی زنده باشی. این که ما در مقابل این کلمات تعریف شده در همه منطق و عقلانیت و برهان انسانی اینها رو میایم تعریف میکنیم، محکوم میکنیم به در مقابلشون مثلا بخشندگی و مهربانی و نمیدونم اون بخشش و اون و پاکی رو بیان میکنیم، این نشون میده که عملاً نمیتونیم با این پدیده های زنده اونطوری که هستند برخورد بکنیم، اونطوری که هستند باشون کنار بیایم. و چون نمیتونیم اونها رو تسخیر بکنیم در زنده بودنشون، هیچ راهی جز محکوم کردنشون نداریم. چرا که فقط در تعریف‌های منطقی و عقلانی خودمون هست که به اونها معنی میدیم که بتونیم خودمون رو توجیه کنیم، خودمون رو در همون باورها و اعتقاداتی که شخصیتی به نام من و تو رو میسازه بتونیم اون رو توجیه کنیم. وگرنه چرا در طی تمامی هزاران هزار سال اون چیزی که انسان وجود داره، در تمامی این زمان بی حد و مرز، چرا این پدیده ها هیچ وقت نابود نمیشن؟ چرا همیشه وجود دارن؟ به خاطری که یه چیزی میخواد اینا رو به کنترل در بیاره، یه چیزی میخواد اینا رو در حیطه خودش قرار بده و برشون سوار بشه. و برای اینکه برشون سوار بشه باید اولین کاری که بکنه باید اینا رو محکوم بکنه و بعد در محکوم کردن باید بیه که این باید جایگزینش بشه. و بعد خیلی جالبه، اون چیزی که میخواد جایگزین همین حسادت، خشم، طمع و فساد بشه، خودش هم الفساده، خودش هم فسادی دیگه است، فسادی دیگری است. به خاطر همین است که تمامی ایده های نجات دهنده انسانیت، همه اون منطق، همه اون عقلانیت، همه اون برهان، همه اون زهد، همه اون عرفان، همه اون دینها و مذاهب هرگز نمیتونن اون چیزی رو که محکوم میکنن از بین ببرن، من جمله این پدیده های زنده که الان ما برشمردیم. چرا؟ چون خودشون اساساً و ماهیتاً در مردگی همون باورها و اعتقادها هیچ چیزی جز فساد نیستند و همه جنایت ها، همه کشت و کشتارها، همه اون طمعها، همه اون قدرتها، زورها، کنترلها، تصاحب شدنها، مالکیتها و سلطه های بیچون و چرا، همه از همین منطق و عقلانیت و برهان و دلیل و علت و معلول گرفته میشه. چرا؟ چون در نهایت باید به اون مقام عالی قضاوتی برسن و اون قضاوت هیچ چیزی جز فساد نیست.